دهه‌ها بیخبری از اطلاعات دقیق در یک کیس میتونه هزاران سوال رو در ذهن مردم و نیروی پلیس به وجود بیاره. کودکی که هویت واقعیش در صحرای آریزونا گم میشه و بالاخره توسط علم و تکنولوژی همه چیز آشکار خواهد شد. با من همراه باشید. کیس امروز از اون دسته از کیساست که در انتهای پرونده دلم میخواد نظر همتون رو بشنوم و بدو میام تا کامنت هاتون رو بخونم. پس با دقت به جزئیات پرونده گوش کنید چون نظریه هاتون در انتها برای من قطعاً خیلی جذابه. اگر هم به پرونده های جنایی علاقه دارید و هنوز چنل من رو سابسکرایب نکردید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و روشن کردن اون دکمه زنگوله برای اینکه وقتی من یک کیس جنایی آپلود میکنم داغ بیاید و ببینیدش. امروز میخوایم سفر کنیم به آمریکا، آریزونا. ما الان تو سال 1960 هستیم. یک معلم مدرسه داشت توی یک منطقه‌ای خارج از شهر میدوید، ورزش میکرد که کشف عجیبی میکنه. این منطقه میشه گفت یک منطقه صخره‌ای بود، به اسم سندواش معروف بود. این معلم میبینه یه چیزی نیمه مدفون داخل زمینه. با اینکه خیلی کنجکاو بود که ببینه این چه شیئیه، این چیه زیر زمین، اما بهش دست نمیزنه با تصور اینکه شاید 1% یه بمب دستسازی باشه یا کسی هدفی داشته باشه از تله انداختنش، یه چیزی زیر زمین قایم کرده باشه. به هر حال چیز ناشناس بود دیگه، میتونست خطرناک باشه. به جای اینکه فضولی کنه یا دست بزنه میره نیروی پلیس رو خبر میکنه. نیروهای پلیس به زودی میرسن به محل حادثه و وقتی بیشتر بررسی میکنن متوجه میشن اون چیزی که تقریبا نیمه مدفونه شیء نیست، جسد یک دختر بچه است. جسدی که اندازش تنها 3 فوت و 6 اینچه. فکر میکنم میشه حدوداً 90 سانتی متر. توی همون بررسی‌های اولیه نیروی پلیس متوجه میشه هیچ شکستگی توی استخوان‌ها و اندام این کودک وجود نداشت. در واقع پلیس اصلا نمیتونه بفهمه علت مرگ این بچه چی بود. خب جسد هم در حال تجزیه شدن بود و چیز خیلی زیاد و واضحی از چهرش باقی نمونده بود. نیروهای پلیس میبینن که به ناخنای دست و پاش لاک قرمز زده شده و میتونن تشخیص بدن که پوست صورت و بدنش سفید بوده و همینطور موهاش هم قهوه‌ای روشن. در ادامه تخمین میزنن که این کودک حدوداً 7 سال سن داشته. یه لباس و شلوارک صورتی تنش بوده و همینطور یه صندل پلاستیکی مانند پاش بوده. اما این صندل مخصوص سایز پای اون کودک نبود. حالتی بودش که انگار یک صندلی برای شخص بزرگسال بوده، قیچیش کردن، بریدنش و حالا کوچیک شده که اندازه پاهای این کودک باشه. به جز رد پای اون خانومی که داشت اونجا راه میرفت، ورزش میکرد و جسد رو پیدا میکنه، پلیس 2 رد پای دیگه هم کشف میکنه. یه رد پا بزرگ بود، یه رد پا کوچیک. خب رد پا کوچیکی که مشخص بود مختص به این کودکه و رد پای بزرگ احتمالاً برای شخصی بود که این کودک رو تا بیابون آورده بود. این رد پا نشون میداد که احتمال زیاد این کودک توی یک لوکیشن دیگه به قتل نرسیده و بعد آورده باشن، انداخته باشنش توی بیابون. احتمال خیلی زیاد این کودک با پای خودش به محل قتلش رسیده. اطراف صحنه جرم یک چاقوی جیبی زنگ زده پیدا میکنن که
احتمال میدن یک مقدار آثار خون هم روش هست، اما خب چون خیلی وقت همینجوری بیرون مونده، زیر آفتاب مونده، خاک و سند بهش خورده، نمیشد خیلی راحت تشخیص داد که 100% خونه یا نه. یه سری ظرف دیگه هم اون اطراف پیدا میشه که باز دوباره نیروهای پلیس نمیتونستن 100% بگن این ظرف ها مربوط به همین صحنه قتل، شاید از قبل این ظرف ها اونجا مونده بودن. یه چیز دیگه هم پلیس پیدا میکنه. 2 لوکیشن میبینه اون اطراف حفاری شده بود اما نصفه و نیمه. برداشت پلیس این بود که شخص قاتل 2 بار تلاش کرده بود که قبر بکنه، اما حالا بنابر چه دلایلی که ما نمیدونیم منصرف شده از این کار. جسد رو میبرن، جسد این کودک رو برای پزشکی قانونی و بعد از بررسی های پزشک هم این تاییدیه رو میده که بله هیچ شکستگی استخونی توی این بچه وجود نداره، هیچ جاش ضربه نخورده، چاقویی به قسمتی از بدنش فرو نرفته و پس دلیل مرگش چی میتونست باشه؟ همونطوری که توی اینترو گفتم کلن خبر مرگ کودکان قلب همه رو به درد میاره. از جمله این شهر مردم خیلی ناراحت شده بودن، خبرش به سرعت داخل شهر میپیچه، توی روزنامه ها پخش میشه، دهن به دهن میچرخه و این وسط پلیس چند نفر رو هم به عنوان مظنون دستگیر میکنه. هیچ دلیل قوی و محکمی نداشتن که این اشخاص رو دستگیر کردن، صرفاً فقط به خاطر سری حرفی که از این دهن به اون دهن چرخیده بود این آدم ها رو میارن بازداشت میکنن، یه مدت صحبت میکنن و خب میبینن نه واقعا ربطی به این کیس ندارن، آزاد میکنن. یا چون اون اشخاص قبلا توی پرونده های جناییشون سابقه آزار و اذیت و آسیب رسوندن به کودکان رو داشتن، پلیس مورد بازجویی قرارشون میده. اما همونطوری که گفتم تمام اینها در نهایت آزاد میشن، هیچ کدوم نمیتونن ربطی پیدا کنن به این پرونده. عمده ترین دلیلش هم این بود که تمام این مظنونین شاهد داشتن برای اون چند روز اخیری که حالا اون قتل میتونه تو اون بازه زمانی اتفاق افتاده باشه، یا خارج از شهر بودن یا با خانوادهشون بودن یا بقیه مردم دیده بودنشون، صرفا نمیتونستن یه همچین قتلی انجام بدن. پلیس میاد توی بیانیه‌های مختلف از مردم میخواد که برای کسب اطلاعات توی این کیس تلاش کنن، بلکه بتونن هویت این کودک رو پیدا کنن. حتی جایزه تعیین میکنن، اما خب متاسفانه اطلاعات دقیقی به دستشون نمیرسه. خب حالا چند روز گذشته بود، بیشتر از این نمیتونستن جسد این دختر رو نگه دارن و باید براش مراسم خاک سپاری انجام میدادن. از اونجایی که هیچ آشنایی برای این دختر پیدا نشد، هیچ کس نیومد سراغش به عنوان خانواده و پلیس هم هیچ مظنون یا خانواده‌ای پیدا نکرد، ساکنای توی اون شهر همه با هم پول رو هم میذارن و هزینه مراسم خاکسپاری این دختر رو به عهده میگیرن. روی سنگ قبرش یه چیزی می نویسن، خب چون اسمش رو نمیدونستن می نویسن Little Miss Nobody، یعنی خانم کوچولوی بی‌هویت. پرونده خانم کوچولوی بی‌هویت ما دهه‌ها بدون هیچ پیشرفت قابل توجهی میگذره. سال 1976 یعنی 16 سال بعد رئیس پلیسی که توی اون منطقه مشغول به کار بود یه حرفی میزنه، میگه با وجود این که 16 سال از این قتل گذشته هنوز فکر من درگیره. هنوز گاهی اوقات وقتی میخوابم به این فکر میکنم که چه بلایی سر این دختر اومده. خانواده‌اش کجا هستن؟ آیا عزیز یا عزیزانی داره که به فکرش باشن و نمیدونن که این جسد بچه اوناست؟ چجوری این دختر توی اون بیابون رفته؟ با کی رفته؟ چه بلایی سرش اومده؟ این سوال ها مدام توی سر من میاد و هنوز که هنوزه وقتی از نزدیک اون آرامگاه رد میشم یه شاخه گل روی قبر این بچه میذارم. این پرونده برای دهه‌ها پیش نمیره تا اینکه ما یه جامپ بزرگی بکنیم و برسیم به سال 2015. الان تو سال 2015 تکنولوژی DNA اومده، علم خیلی پیشرفت کرده و توی خیلی از مناطق و شهرها و ایالتها پرونده های قدیمی رو میان باز کنن تا دوباره توسط این تک مورد بررسی قرار بدن به امید اینکه شاید این پرونده ها حل شه، از کولد کیس تبدیل شه به سالود کیس. پرونده این دختر بچه هم جزو همین ها بود.
خب اولین کاری که باید میکردن نبش قبر بود برای اینکه بتونن دی ان ای به دست بیارن. این کار رو انجام میدن، اما متاسفانه با وجود اینکه فناوری دی ان ای پیشرفت کرده بود تو سال 2015، اما اونقدری کامل و کافی نبود که بشه هویت این کودک رو کشف کرد. مجدد بیخیال این پرونده میشن تا سال 2018. سال 2018 یک مرکزی تصمیم میگیره بیاد به صورت تخصصی روی کیس این کودک کار کنه. چه مرکزیه؟ مرکز ملی کودکان ناپدید شده و مورد ستم قرار گرفته. این مرکز کارش چیه؟ اول از همه که یک مرکز خیریه‌ای هست و توسط کمک‌های مردمی اداره میشه. فعالیت اصلیش صحبت با خانواده قربانی‌ها، بازمانده کودکان از حوادث ناگوار، از حوادثی مثل اقدام به قتل، تجاوز، تعرض جنسی. میاد با تمام اینا صحبت میکنه، یه سری اطلاعات جمع میکنه و در اختیار عموم میذاره در جهت اطلاع رسانی. همینطور مدام در حال اطلاع رسانی راجع به این که چجوری چیکار کنید که فرزندانتون رو ندزدن، چه مراقبت‌هایی انجام بدید، چطور میشه مبارزه کرد با کودک دزدی، چطور میشه مبارزه کرد با خشونت‌های خانگی که علیه کودکان انجام میشه. کلاً کار این مرکز مبارزه و آگاه سازی مردم برای اتفاق افتادن هر گونه جرم و جنایت روی کودکانه. یه موضوعی که توی مراکز خیریه وجود داره، توی مرکزهایی که توسط کمک‌های مردمی میره جلو اداره میشه، گاهی اوقات من رو خیلی زیاد میبینم. اونم اینه که چون مردم داوطلبانه میان تا یه کاری رو انجام بدن، یا وارد اون مرکز نمیشن، یا اگر بشن با جون و دل انرژی میذارن. این به این معنا بود که افرادی هم توی این مرکز حضور داشتن که دلشون میخواست کیس این کودک رو دوباره باز کنن، راجبش تحقیق کنن و کاملا به صورت مجانی داوطلبانه داشتن تمام وقت و نیرو و انرژی و علمشون رو روی این کیس میذاشتن. این تحقیقات رو ادامه میدن تا سال 2021. بیس تحقیقاتشون هم چی بود؟ یک سیستمی درست کرده بودن که تمام اطلاعات رو، داده ها رو وارد این سیستم میکردن به امید این که یک مچی پیدا کنن با این کودک. در واقع پروفایل های مختلف دی ان ای ساخته بودن. دی ان ای این کودک با دی ان ای تمام افراد توی این سیستم مورد بررسی قرار می گرفت به امید اینکه یک مچی پیدا شه. خب این پروسه همونقدر که بیان کردنش راحته، اما بسیار پروسه سخت و زمانبریه، ولی به این معنا نیست که به نتیجه هم نرسن. بالاخره توی مارچ 2022 یک مچ پیدا میکنن. بعد از پیدا شدن مچ و تحقیقات بیشتر نیروی پلیس و این گروه، هویت 100% این دختر مشخص میشه. اسم این دختر شرن بود، شرن لی گالیگاس. شرن دختر ناشناسی که سال 1960 قلب شهر رو به آتیش کشید به خاطر مرگ غریبانش، به خاطر بی‌هویت موندنش. ذهن و زمان پلیس ها رو 62 سال درگیر کرد. حالا الان اسمش مشخص شده بود و دیگه نیاز نبود بهش لقب خانم کوچولوی بی‌نام رو بدن، دیگه الان اسم داشت. پلیس اون زمان حد زده بود که شرن حدوداً 7 سال است دیگه، اما حالا که تونسته بودن هویتش رو پیدا کنن میفهمن که نه، شرن اون زمان 4 سالش بود، نه 7 سال. درسته که الان هویت این کودک پیدا شده، اما یک سوال خیلی بزرگ این وسط برای همه وجود داره. چه بلایی سر این دختر اومده؟ خب در نظر بگیرید کیس برای 62 سال پیشه. این به این معناست که خیلی از نیروهای پلیسی که اون زمان در جریان این اتفاق بودن الان از دنیا رفتن یا بازنشسته شدن و دیگه حافظشون اونقدر خوب کار نمیکنه. نیروهای پلیسی که الان دارن فعالیت میکنن اون زمان سنشون خیلی کم بود و چیز زیادی از این اتفاق به خاطر نمیارن. اما به هر حال انقدر این خبر برای همه خوشحال کننده بود، انقدر پیدا کردن هویت شرن برای مردم
خبر دلگرم کننده ای بود که چه نیروی پلیس چه مردم همه تلاش میکنن دست به دست هم بدن و هر گونه اطلاعاتی که حالا مثلا از مادر بزرگ پدر بزرگشون از این ور اون ور میتونن کسب کنن، از توی منابع اخباری که اون زمان پخش شده بود، اینا همه رو جمع آوری کنن و به یک نتیجه یکسانی برسن. بریم تا از شرن براتون بیشتر تعریف کنم. شرن زمانی که خیلی کوچیک بود پدر خانواده ترکشون میکنه. پدر خانواده یک سربازی بود از این آدمهای بی‌مسئولیت، از این مردهایی که وقتی میفهمه شرن تازه به دنیا اومده به مادر شرن، به همسرش میگه که من نمیتونم یک بچه رو توی زندگیمون تحمل کنم، در واقع یک بچه دیگر رو، چون شرن خواهر و برادرهای دیگه‌ای هم داشت که از خودش بزرگتر بودن. میگه من دیگه نمیتونم این زندگی رو تحمل کنم و همه خانواده رو ترک میکنه میره. یه روز لوازمش رو جمع میکنه، از در میزنه بیرون و هرگز بر نمیگرده. شرن 2 خواهر و برادر بزرگتر از خودش داشت و البته تنها نبودن. مادر بزرگ و پدر بزرگ و 6 از بستگان دیگهشون، همه اینا با هم زندگی میکردن. خب به معنای واقعی یک زندگی قبیله‌ای داشتن، اما یک زندگی با این همه آدم کنار هم دیگه باید خیلی پولدار باشن تا بتونن خوشحال زندگی کنن دیگه، درسته؟ نه، خانواده شرن مادرش اصلاً پولدار نبودن، وضعیت مالی خیلی افتضاحی داشتن. مادر شرن توی یک موتلی کار میکرد به عنوان خدمتکار و اگر بخوام میزان درآمد و حقوقش رو براتون بیشتر باز کنم، ببینید شما وقتی به عنوان یک خدمتکار توی هتل کار کنید حقوقتون به اندازه کافی پایین هست، یعنی سمت خدمتکار بودن در هتل ها جزو پایین ترین سمت هاست. مثلا خدمتکار بودن، دورمن وایسادن. حالا شما فرض کنید توی یک موتل خدمتکار باشید. موتل معمولاً چه جاهاییه؟ مثل من فکر می‌کنم تو فارسی ما همون مسافرخونه بهشون میگیم. ساختمون‌های کوچیکی که چند تا اتاق خواب بیشتر نداره، خیلی ترتمیز نیست، خیلی وضعیت اون چیزی که ما توی هتل‌های حتی 3 ستاره 4 ستاره می‌بینیم رو توی موتل‌ها شاهد نیستیم. وضعیت موتل‌ها خیلی معمولاً خراب‌تره. کلا می‌بینید شاید 3-4 تا کارکن وجود داره توی این موتل‌ها، مخصوصاً اون زمان. و خب وقتی یک شخصی به عنوان خدمتکار تو هتل آنچنانی کار کنه و همچنان حقوقش پایین باشه، طبیعتاً همون خدمتکار در یک موتل یعنی خیلی حقوق پایین‌تری رو دریافت میکنه. مادر شرن حقوقش در حدی بود که فقط یک غذایی تو زندگی اینا بیاد و بره، نمیرن از گشنگی. عملاً هیچ خبری از سفر رفتن و تفریح و گردش تو زندگی اینا وجود نداشت. غذای آنچنانی خوردن، گوشت خوردن تو زندگیشون نبود. لباس‌های رنگ و رنگ خریدن برای بچه‌ها اصلا نبودش. اسباب بازی مختلف بگیرن، هیچی. یعنی یک زندگی شاید بشه گفت نباتی. اما با وجود تمام این اتفاقا شرن یک کودک بسیار خوشحال بود و البته فضای خانواده‌شون هم فضای گرم و صمیمی بود. با اینکه خیلی درگیر فقر بودن، اما همه با هم مهربون بودن. همه هم رو درک می‌کردن. همه سعی می‌کردن از هر لحظه و فرصت کوچیکی برای شادی کردن استفاده کنن. شرن اصلاً براش مهم نبود که وضعیت مالی خوبی ندارن. اصلاً براش مهم نبود اگر با بقیه همسن و سالهای خودش، با بچه‌های توی کوچه میخواد بره بازی کنه، حالا لباس اونا خیلی قشنگ و ترتمیز، لباس این تیکه پار است، یا اونا اسباب بازی‌های آنچنانی دارن، شرن هیچی نداره. هیچ توجهی به این چیزا نمی‌کرد. شرن خودش رو یک کودک شاد و خوشبخت میدونست. حتی گفته شده نسبت به بقیه خواهر و برادراش شرن از تمامشون روحیه قوی‌تر و شادتری داشت. ولی متاسفانه قرار نبود این کودک شاد و مهربون تا آخر عمر کنار خانواده‌اش زندگیشو بگذرونه. یه روز یه اتفاقی میفته. شرن ناپدید میشه. داستان از چه قرار بود؟ یک زوجی، یه زوج جوان، یه زن و یه مرد، روزها و یا شاید هفته‌ها در حال تعقیب کردن شرن بودن.
ماشین این زوج چند بار دیده شده بود اطراف خونه شرن، اطراف کلیسایی که مادر شرن میرفت روزهای یک شنبه تا دعا بخونه. اتفاقاً یه روز یک شنبه 17 جولای این زن و شوهر با ماشینی که سوارش بودن، یک خودروی سبز رنگی بود، سبز تیره، که 2 بچه هم داخل اون خودرو بود، یک دختر یک پسر که صورتاشون هم خیلی ککمکی بود. نزدیک اون کلیسا پارک میکنن. اون خانم ناشناس پیاده میشه، میره داخل کلیسا شرکت میکنه، شروع میکنه خوشوبش کردن با بقیه، خودش رو مشتاق به مراسم مذهبی داخل کلیسا نشون میده. مراسم تموم میشه و این خانم شروع میکنه حرف زدن با بقیه خانوم‌ها یا آدم‌ها توی اون کلیسا. چجوری سر صحبت رو باز میکرد؟ هوا چطوره؟ این منطقه چطوره؟ این چجوریه؟ اون چجوریه؟ یه چند دقیقه که از صحبتشون میگذشت، بحثو مینداخت به خانواده شرن. راجب مادر شرن میپرسید، راجب خود شرن که چه خصوصیات اخلاقی داره، چجوریه. علنا از در دوستی وارد میشد تا آمار این خانواده رو در بیاره. خب این آمار گرفتن خیلی عجیبه. به بقیه آدمهای غریبه چه ربطی داره که دیگران دارن تو زندگیشون چی کار میکنن؟ متاسفانه از همون روزایی که آدمهای دیگه این ماشین رو اطراف خونه شرن و اطراف کلیسا میدیدن، اخلاق و رفتار شرن هم تغییر پیدا میکنه. شرن شادی که از هر موقعیتی استفاده میکرد برای فریاد زدن و جیغ کشیدن و شادی کردن، الان تبدیل شده بود به یک دختر عصبی، گوشه‌گیر، یه دختری که دیگه دوست نداره وارد خیابون بشه، با بقیه بچه‌ها و همسن و سالای خودش بازی کنه، دلش نمیخواد تنها باشه. و حتی چند بار دیده شده بود وقتی یه ماشینی میخواد از کنار شرن رد شه، شرن استرس میگیره، نمیخواست که اون ماشین از اطرافش رد شه، انگار یه چیزی داشت تهدیدش میکرد، انگار یک اتفاق بدی براش افتاده بود. و متاسفانه هیچ کدوم از آدمهای اطراف شرن، مادرش، بقیه اعضای خانواده‌اش، از شرن نمیپرسیدن تو چرا این تغییر رفتار رو پیدا کردی؟ چه چیزی داره تو رو اذیت میکنه؟ چه چیزی داره تهدیدت میکنه؟ شرن با مادرش یک عادتی داشتن، یک کاری میکردن به عنوان تفریح. هر از گاهی میرفتن به فروشگاه‌ها و مغازه‌های مختلف و پشت این فروشگاه‌ها و مغازه‌ها داخل سطل زباله‌های بازیافتی میگشتن تا یه سری لوازمی که حالا خیلی خراب نشده و قابل استفاده است رو پیدا کنن برای استفاده شخصی خودشون، یا اگر غذایی توی اون سطل آشغال‌ها وجود داشت که حالا اونقدر فاسد نبود و میتونستن بخورن. این عمل برای شرن بسیار لذت بخش بود، جزو تفریحات بزرگش بود. اما حالا یه جوری شده بود که حتی وقتی مادرش بهش میگه امروز روزیه که میخوایم بریم فروشگاه، اینجوری بیان میکردن که امروز میخوایم بریم فروشگاه بگردیم، ولی خب در واقع هیچ وقت وارد فروشگاه نمیشدن، میرفتن تا از سطل آشغال‌های پشت فروشگاه‌ها لوازم و غذا بردارن. مادرش بهش میگه آره امروز میخوایم بریم فروشگاه بگردیم، تفریح کنیم. شرنی که همیشه ذوق میکرد، بی‌صبرانه منتظر این روز بود در طول هفته تا با مادرش برن و همچین کاری رو بکنن، فرار کرد. گفت نه من نمیخوام بیام. دلش میخواست همش تو محیط خونه بمونه. گفتیم 17 جولای روزی بود که یه خانم ناشناس علنا میره داخل کلیسا میشه و با بقیه آدم‌ها راجب خانواده شرن و خود شرن صحبت میکنه دیگه. 2 روز بعدش یعنی 19 جولای این خانم گستاخ‌تر میشه. میره در خونه همسایه هایی که اطراف خونه شرن حضور داشتن، در خونه اینا رو میزنه و شروع میکنه سوال پرسیدن راجب شرن، راجب خانواده‌اش. مادرش کیه؟ شغلش چیه؟ چقدر درآمد داره؟ پدر خانواده کجاست؟ اینا چند نفرن؟ چند تا خواهر برادر داره شرن؟ خود شرن چه خصوصیات اخلاقی داره؟ چند سالشه؟ و هر گونه سوال دیگه‌ای که بسیار شخصیه. وقتی همسایه ها روی خوش نشون نمیدادن و میگفتن که به تو چه ربطی داره؟ تو چی کار داری که این سوالا رو میپرسی؟ این خانوم میگفت من میخوام یک کاری به خانواده شرن بدم، در واقع به مادر شرن بدم، و حالا قبل از اینکه برم این کار رو بهش پیشنهاد بدم میخوام از وضعیت مالیشون، از وضعیت زندگیشون مطمئن شم. میخوام مطمئن شم که واقعا این خانواده نیازمندن. برای دادن این شغل بهشون
به اطلاعات بیشتری نیاز دارم، الان اومدم تحقیق محلی کنم. و خب وقتی اینو به همسایه ها میگفت، همسایه ها خوشحال هم میشدن، میگفتن آها خب اینجوری که آره خیلی عالیه. شروع میکردن دیتیلز بیشتر دادن به این خانم. این رو هم بگم محلی ها، آدم هایی که توی اون نیبرهود بودن همه همو میشناختن و این خانم و آقا رو، این زوج رو با اون وسیله نقلیه، با اون بچه ها تا به حال ندیده بودن. یعنی تا به حال که تا قبل از اون چند روز اصلا ندیده بودن. پس این یعنی این زوج جزو محلی های اونجا نبودن. برسیم به 21 جولای توی سال 1960. شرن داشت با چند تا از همسن و سالای خودش توی کوچه پشت خونهشون بازی میکرد. یه ماشین سبز رنگ نزدیکشون میشه. این نمونه عکسی که من براتون گذاشتم دقیقاً ماشین این زوج نیستا. نمونه ماشینیه که اون زمان حدس زده شده وجود داشته، ماشین این زوج بوده. من براتون یک سمپل گذاشتم که بهتر بتونید تصور کنید. این ماشین کنار شرن وای میسته. یه خانومی، همین خانوم ناشناس، از ماشین پیاده میشه و به شرن یه سری کندی و چاکلت و اینجور چیزا میده. بهش میگه بیا این هله هوله رو بگیر، اینا مال توه و اگه همراه من بیای، همونطوری که برای بچه‌های خودم، اشاره میکنه به اون بچه‌هایی که توی ماشینشونه، لباسای نو قشنگ خریدم، برای تو هم لباسای خوش رنگ میخرم. صورتی دوست داری؟ آره، برات لباسای صورتی میخرم. شرن ابروهاشو میکنه تو هم و دعوت این خانم رو نمیپذیره. دستش رو از دست این خانم میکشه بیرون و مخالفت میکنه با اینکه سوار ماشین شه. این خانم یه مقدار به این ور اون ورش نگاه میکنه، میبینه کسی نیست. شرن رو میکشه داخل ماشین و ماشین به سرعت دور میشه. شرن زمان ناپدید شدنش فقط 2 ماه تا 5مین سالگرد تولدش فاصله داشت. 110 سانتی متر قدش بود و موهای قهوه‌ای روشن داشت. آخرین بار یه لباس و شلوارک صورتی و یه جفت کفش سفید پاش بود. شرن تنها نبود دیگه، داشت با یه بچه دیگه بازی میکرد. این بچه شاهد تمام این اتفاقها بود. بدو میره پیش خونوادش، به خونوادش اطلاع میده، میگه من داشتم با شرن بازی میکردم، یه خانومی اومد اینجوری گفت، اینطوری کرد و شرن رو دزدید و برد. خونواده این کودک میرن به خونواده شرن خبر میدن و اینجوری میشه که پای پلیس باز میشه. اون کودکی که شاهد ربوده شدن شرن بود یک کودک بود دیگه، نمیشد خیلی ازش انتظار داشت که اسم و مدل ماشین یادش مونده باشه، پلاک ماشین رو برداشته باشه. البته خب الان بچه ها خیلی زرنگ‌تر شدن و از من و شما اسم ماشین ها رو بهتر بلدن، اما بچه های اون زمان واقعا ساده تر بودن. این به این معناست که نیروی پلیس میدونه عملاً از این کودک نمیتونه اطلاعات خیلی زیاد و دقیقی به دست بیاره. مشخصات این زوج رو از اون کودک میگیره، مشخصات ظاهری که چه شکلی بودن، چی پوشیده بودن، و همینطور میره با محلی ها صحبت میکنه در رابطه با این که شما این زوج رو دیدین این چند روز اخیر، اگر دیدین چه شکلی بودن، چی پوشیده بودن، چه رفتاری میکردن. جمع‌بندی تمام اطلاعاتی که شاهدها به پلیس دادن. گفته شده که این خانوم یه خانوم قد کوتاه بود، عینک داشت، یه لباس ستی پوشیده بود، یعنی اون لباس و دامنش با هم ست بود و خیلی هم ست سنگینی بود. مثلا مدل و رنگ اون لباس انگار برای بیشتر از سن خودش بود. یک زن جوان بود اما انگار لباس یک زن میان سال رو تنش کرده بود. حدوداً 30 ساله به نظر می رسید. موهای بلوندی داشت و برخلاف تمام خانوم‌هایی که اون زمان عادت داشتن بخشی از فشن و مد و زندگی روزمره خانوم‌ها بود، وقتی از تخت پا می‌شدن موهاشون رو سری شینیون می‌کردن، سری درست می‌کردن، این خانوم موهاش خیلی ژولیده و کرکسیف به نظر می‌اومد. راجع به آقایی که همراه این خانوم بود، ظاهر خوبی داشت، لاغر بود، قدش رو نتونسته بودن تشخیص بدن چون همیشه به عنوان راننده پشت فرمون نشسته بود، هرگز این آقا رو پیاده از ماشین ندیده بودن. یک دماغ بلند و قلمی داشت و موهاش هم صاف و بلند بود. پلیس در عرض چند ساعت آینده توی تمام بزرگراه‌ها، جاده‌های مرزی ایست بازرسی میذاره به امید اینکه این ماشین، یعنی یک ماشین حالا با سبز تیره
با چنین مشخصاتی، چنین زوجی و 2 کودک، در واقع 3 دیگه الان شرن هم داخل ماشین بود. به امید اینکه این اشخاص رو بتونن پیدا کنن، اما پیدا نمیشن که نمیشن. اصلا انگار این زوج و این ماشین آب شده بودن، رفته بودن تو زمین. برای نیروی پلیس همین جوری سوالهای مختلف پیش اومده بود که این زوج برای چی شرن رو دزدیدن؟ اون بچه‌هایی که داخل ماشینشون بودن اونا کی بودن؟ بچه‌های خودشون بودن؟ احتمال باجگیری، یعنی دزدیدن شرن در ازای یه پولی دریافت کردن، میره کنار. به چند دلیل. خانواده شرن خانواده پولداری نبودن که از پس باج‌های سنگینی که معمولاً آدمرباها تقاضا میکنن بر بیان. و همینطور این که شرن از قبل، از چندین روز قبل، علنا مورد هدف این زوج قرار گرفته بود. علنا این زوج نشون گذاشته بودن روی شرن. راجع به شرن از تمام اطرافیان سوال پرسیده بودن. پس این رو هم متوجه شده بودن که خانواده شرن وضعیت مالی خیلی بدی دارن. معمولاً آدمرباها در صورتی آمار یک شخصی رو از اطرافیان میگیرن که مطمئنشن وضع مالی این خانواده اونقدری خوب هست که اگر ما یک کسیشون رو بدزدیم بتونن یه پول زیادی به ما بدن. یهو اینجوری نباشه بگن قربون دستتون، ممنون، نگهش دارید، یه خرج کن تو خانواده‌مون، کمتر بهتر. الان این زوج متوجه شده بودن که خانواده شرن خیلی وضعیت مالیشون افتضاحه و مورد آخرم این که بعد از گذشتن چند روز هیچ شخصی نیومده بود درخواست و تقاضای پولی بکنه. معمولاً شخص رباینده تو همون چند ساعت اول، تو همون چند روز اول، خیلی وقتا به روز هم نمیکشه، میاد و تقاضاش رو میگه پول میخوام، ماشین میخوام، جت میخوام، اینو میخوام، اونو میخوام. به خاطر اینکه هر روزی که بیشتر بگذره و اون گروگان رو نگه داره برای خودش خطرناکتره. خب الان چند روز گذشته بود و این اشخاص رباینده هیچ تقاضایی نکرده بودن به خانواده شرن. این احتمال هم که شرن توسط حالا دوستی، یکی از بستگانی، کسی رو بوده شده باشه میره کنار، چون کلا این خانواده 4 دونه فامیل داشتن که همه هم داشتن با هم زندگی میکردن. توی همسایه ها هم چنین اشخاصی وجود نداشت. گفتم بهتون محلی ها همه هم رو میشناختن توی اون مناطق و این زوج قیافشون غریبه بود، ناآشنا بود. مشخص بود که حالا اگر حتی برای همون شهر باشن مال اون محله نیستن. 10 روز میگذره، هیچ خبری از شرن به پلیس نمیرسه تا روزی که ما میرسیم به اون بیابون، جسدی که پلیس پیدا میکنه و هویتش رو نمیدونست. سوالی که اینجا مطرح میشه، خب این اخبار پیچیده بود توی شهر دیگه، یعنی قطعاً خانواده شرن هم به گوششون رسیده بود که جسد یک دختر بچه‌ای پیدا شده. پس چطور بودش که مادر شرن که اینقدر هم بچه‌شو دوست داشت نرفته بود دنبالش؟ الان بهتون میگم. در واقع مادر شرن رفته بود. ببینید صورت شرن مشخص نبود اصلا، یعنی تنها چیزی که پلیس میدونست یک دختر بچه‌ای که حالا سفید پوسته و اون زمان هم حد زده بودن این دختر 7-8 ساله است. اگر خاطرتون باشه اول کیس گفتم بعد از تست دی ان ای و تمام این تحقیقات فهمیدن شرن 4 سالش بوده دیگه. اون زمان گفته بودن یه دختر 7-8 ساله جسدش پیدا شده. با وجود این موضوع مادر شرن هم مثل صدها پرنت دیگه، صدها والد دیگه رفته بود اداره پلیس و گفته بود که من هم دخترم مثلا 10 روز پیش 15 روز پیش دزدیده شده و شاید جسد دختر من باشه. با وجود اینکه پیش خودش میگه خود دختر من که 4 سالشه، نزدیک 5 سالگیش بود، 8 ساله و 7 ساله نیست، ولی حالا شاید جسد دخترم باشه. پلیس همون زمان سیستم کامپیوتری نداشت که بتونه از همون چهره مخدوشی که باقی مونده یه شبیه سازی بکنه و اون چهره شبیه سازی شده رو به آدم ها نشون بده. علنا همه چی با حدس و گمان پیش میرفت. صدها خانواده اومده بودن از مناطق مختلف، حتی از شهرهای اطراف، به خیال این که به امید این که ما بچه‌مون رو گم کردیم، شاید این جسد بچه ما باشه و واقعا پلیس نمیتونست
به همشون بگه خب آره جسد بچه شما هست. یعنی هیچ مدرک دیگه‌ای وجود نداشت. حتی یه موضوع دیگه که مادر شرن رو و همینطور پلیس ها رو دور کرده بود از شناسایی جسدش، کفش هایی بود که پای شرن بود. یادتونه گفتیم شرن آخرین بار با یه جفت کفش سفید دیده شده بود دیگه. کلاً هم شرن همون یه جفت کفش رو داشت. اما حالا جسد رو که پیدا کرده بودن، یه دمپایی تیکه پاره شده تو پای این بچه بود. خب باز دوباره مادر شرن به شک میفته، میگه خب نه بچه من که دیگه این همچین دمپایی پاش نمیکرد. این میشه که اون زمان مادر شرن نمیفهمه اون جسد متعلق به کودک خودشه. توی صحنه جرم پلیس سوای اون رد پاهایی که دیده بود، یه رد پای مال شخص بزرگسال بود و یک رد پا مال یک شخصی که سنش کمتره، رد لاستیک هم دیده بود. توی پرونده وقتی داشتن پرونده های قدیم رو بررسی میکردن این موضوع رو هم متوجه میشن که ذکر شده. ما گفتیم این زوج با ماشین بودن دیگه. خب رد لاستیک هم بود توی صحنه جرم. اما متاسفانه نیروهای پلیسی که این مشخصات رو ثبت کرده بودن ننوشته بودن احتمالات و حدس و گمانشون چیه. مثلا این رد لاستیک میتونه مال چه ماشینی باشه، میتونه مخصوص چه لاستیکی باشه، اینها رو ننوشته بودن. واسه همین در همین حد وجود داره این اطلاعات، یعنی ناقصه علنا. ما فقط میدونیم که رد لاستیک توی صحنه جرم بود و این زوج هم با ماشین شرن رو دزدیدن. بعد از کشف هویت شرن، یکی از اقوامش با رسانه ها صحبت میکنه و میگه من و خانواده‌ام خیلی شگفت زده شدیم از اینکه مردم اینقدر به این کیس اهمیت دادن، نیروی پلیس، نیروی مردم اینقدر کمک کردن، همه جمع شدن و بالاخره هویت شرن کشف شد. خیلی خوشحالیم که مردم شرن رو فراموش نکردن. الان بیشتر از 6 دهه است که گذشته از این آدمربایی و به احتمال خیلی زیاد اشخاص آدمربا در واقع، یعنی اون زن و مرد، از دنیا رفتن، چون مادر شرن هم از دنیا رفته. خیلی برای من این بخش پرونده تلخ بود، با فکر به این که مادر شرن تا آخرین روزی که زنده بود چشمش به در بود، چشمش به اخبار بود، به امید این که شاید یه روزی بچهش برگرده. اما این اتفاق هرگز نمیفته، از دنیا میره و چندین سال بعد هویت دخترش کشف میشه. هنوز روی این پرونده دارن کار میکنن. این پرونده هنوز بسته نشده. نیروهای پلیس دارن کار میکنن که بفهمن خیلی خوب هویت این بچه رو ما فهمیدیم، اما چه اتفاقی براش افتاد؟ اون زمانی که این بچه رو دزدیدن تا قبل از مرگش چه چیزهایی رو تجربه کرد؟ آدمرباهاش یا آدمرباش کی و چه کسایی بودن؟ ولی چند تا تئوری وجود داره از منابع مختلف، از محققهای مختلف، که اینها رو هم من دوست دارم با هم مرور کنیم. اولین تئوری اینه که میگن این زوج، یعنی کار همین زوج بوده و این زوج هیچ هایکر بودن، با ماشین هیچ هایکینگ میکردن. برای همینم هیچ کس توی اون محله ندیده بودشون. هیچ هایکرهایی که به خصوص درگیر یک خلافی هستن معمولاً دیگه هرگز به محل جرمشون بر نمیگردن. این رو من توی کیس های جنایی توسط قاتل هایی که میگردن تو شهرهای مختلف جنایت کنن زیاد دیدم. معمولاً اگر به طور مثال توی شهر A یک جنایتی انجام دادن و میرن به قصد شهر بی، دیگه دوباره یعنی کلاشون هم باد ببره اونجا، بر نمیگردن، چون میدونن احتمال دستگیریشون میره بالا. چون دیگه بعد از اون روز هیچ کسی این زوج رو اون اطراف ندید، اون ماشین رو ندید. تئوری دوم میاد میگه احتمال خیلی زیاد این قتل توسط یک زوج دیگه ای انجام شده، یک زوجی که به خاطر کودک آزاری و قتل یک کودک در واقع دستگیر میشن و حالا به سزای اعمالشون میرسن. براتون بیشتر از این تعریف نمی کنم، چون شاید بخوام این کیس رو هم کاور کنم در آینده. اطلاعات بیشتر رو اون موقع بهتون میگم. اما این تئوری میگه کار این زوجه. موضوع اینه که این زوج به
قتل و جنایتشون وقتی دستگیر شدن اعتراف کردن، ولی هیچ وقت زیر بار این که یک کودک دیگه ای رو به قتل رسوندن، یعنی شرن یا حالا هر کودک دیگه ای، زیر بار این موضوع نرفتن، این اعتراف رو نکردن و این واقعا در حد یک نظریه است. چیزی که حالا خیلی این دوتا رو به هم کانکت میکنه و این تئوری دوم رو به وجود آورده، اولا سالهای اتفاق افتادن این جنایت هاست، شبیه به همه، نزدیک به همه. دوم این که اون دختر بچه‌ای هم که قربانی شد و به قتل رسوندنش این زوج، خیلی مشخصات ظاهری شبیه شرن بود. یعنی اگر این زوج پدوفیل بودن یا حالا به هر دلیلی دنبال بچه‌ها بودن که جنایت انجام بدن، معمولاً این الگو توی پدوفیل ها وجود داره. مثلا فقط از پسر بچه‌ها خوششون میاد، مثلا فقط از دختر بچه‌ها خوششون میاد، مثلا میرن فقط سراغ یک رنگ پوست خاصی، یک گروه سنی خاصی. و خب این دوتا دختر، شرن و اون دختری که به قتل رسید، خیلی از نظر ظاهری و سنی نزدیک و شبیه به هم بودن. اما این هم در حد یک نظریه است و نمیشه 100% تاییدش کرد. به هر حال این کیس، همونطوری که اول گفتم، از اون کیس هاییه که من خیلی دوست دارم نظر شما رو، تئوری شما رو راجبش بشنوم. اصلاً این زوج برای چی شرن رو دزدیدن؟ ممکن بود پدوفیل باشن، ممکن بود تو کار قاچاق کودکان باشن، یا این که به نظر شما شرن چجوری به قتل رسیده؟ پلیس آثار خفگی پیدا نکرد، پلیس ضربه چاقو پیدا نکرد، پلیس آثار تجاوز جنسی پیدا نکرد، شلیکی به شرن اتفاق نیفتاده بود. پس شرن چجوری مرده؟ چجوری جون خودش رو از دست داده؟ میدونم که بعضی هاتون دوست دارید همیشه کیسا مدلی باشه که مجرم دستگیر شه و بیفته زندان. اما من به 2 دلیل این کیس رو انتخاب کردم و دوست داشتم تو رزومه کاریم باشه. اول از همه این که خوب آدم هر از گاهی ذهنش رو یک قلقلکی بده، یک ورزشی میشه، فکر کنه، به فکر فرو بره و نظریه ها و تئوری های مختلف رو بررسی کنه، درست مثل یک کاراگاه واقعی. برای همین بهتون گفتم حتما برای من کامنت بذارید. مورد دوم این که این کیس خیلی برای من از این نظر جالب بود، بعد از گذر 60 خورده سال هنوز مردم اون شهر به فکر شرن بودن. این واقعا قابل احترام. من وقتی چنین کیس های رو میبینم، انسانیت رو میبینم، این واقعا میشه بهش گفت انسانیت دیگه. تمام اون مؤسسه‌ای که اومد دوباره کیس شرن رو باز کرد، اینا همه به صورت داوطلبانه شروع کردن کار کردن روی کیس این کودک. خیلی لذت بخشه دیدن چنین جوامعی و خوب راجبشون صحبت شه، به امید روزی که همه ما یاد بگیریم گاهی دست همدیگر رو بگیریم و هم کمک کنیم توی شرایط سخت. درسته که مادر شرن زنده نموند و نشنید این خبر رو که حداقل هویت بچهش مشخص شده، حداقل خیالش راحت شه که بچهش از دنیا رفته، چون ندونستن یک چیزی از اینکه حالا یک خبر بدی به آدم برسه خیلی بیشتر آدم رو داغون میکنه. شما میدونی عزیزت از دنیا رفته و بابت مرگش ناراحتی، سوگواری میکنی، اما وقتی ندونی چی شده، نمیدونی زنده است، مرده است، حالش بده، داره شکنجه میشه، دستشو بریدن، پاشو بریدن، 1001 فکر تو سر آدم میاد، این خیلی بیشتر آدم رو داغون میکنه. درسته مادر شرن به این استپ نرسید و جونش رو از دست داد، از دنیا رفت، به مرگ طبیعی مرد، اما تلاش تمام مردم توی این شهر برای بستگان شرن ارزشمند بود، قابل تقدیر بود. اگر کیس امروز رو دوست داشتید و اون حس کاراگاهیتون یه ذره قلقلک اومد، دعوتتون میکنم که کیس نامبر 40 رو هم ببینید اگر هنوز ندیده، اگر از همراهان جدید هستید. پرونده امروز در رابطه با شرن لی تموم شد. من هر چیزی که، هر اطلاعاتی که تا همین چند روز پیش وجود داشت رو براتون جمع آوری کردم، بهتون گفتم. اگر فراموش کردید لایک کنید، حتما یه چک کنید، دوباره لایک رو بزنید. اگر هنوز سابسکرایب نکردید، خیلی دیر نشده، شما هر لحظه میتونید سابسکرایب کنید و جمعمون رو بزرگ و بزرگتر کنید. ممنون که با یک پرونده دیگه با من همراه بودید. امیدوارم توی کیس های بعدی سر حال و پر انرژی ببینمتون.